آدم‌ها سعی میکنن که وارد روابطی بشن که حد اکثر امتیاز رو از اون روابط به دست بیارن، در صورت اینکه حاضر نیستن هیچ گونه بهایی یا هیچ گونه تلاش مضاعفی برای اینکه خودشون رو بهتر بکنن انجام بدن. یعنی دنبال این هستن که از طرف مقابل سرویس بگیرن و در نهایت یک زندگی اینچنینی رو در پیش میگیرن که به نظر من اصلاً زیبا نیست. به نام خدا با درود و مهر. رایا کاکاوند هستم، میزبان شما در کانال سیاه سفید خاکستری. ما در اینجا به بررسی متفاوتی از روابط عاطفی بین انسان‌ها میپردازیم. امیدوار هستم که مطالب مفید فایده باشه و اگر اون رو دوست داشتید با عزیزانتون به اشتراک بگذارید و با لایک و کامنت و سابسکرایب از پیج خودتون حمایت کنید. با سپاس. در 2 اپیزود گذشته برخی از مسائل رو به صورت تیتروار و سرفصلوار خدمت شما عرض کردم که در اپیزودهای جاری اونها رو به تفصیل خدمتتون عرض میکنم تا زوایای متفاوتی از نوع نگرش جدیدمون به روابط بین انسانها رو پیدا بکنیم و بتونیم اونها رو به کار بگیریم تا در یک رابطه عاطفی که قرار داریم به طور مستمر ازش لذت ببریم و از چالش هایی که ممکنه باعث آسیب های جسمی، روحی و روانی به ما میشه خودداری کنیم و جلوگیری کنیم. اتفاقی که این وسط همیشه برای همه ما انسان ها میفته یک تکرار چرخه مداومه. یعنی از ابتدای بشریت تا انتهای ازلیت همه موجودات زنده دنبال این بودن که برای خودشون جفت مناسبی رو انتخاب بکنن و نسل خودشون رو به بقا برسونن و گسترش بدن. اما در تمامی موجودات زنده این اتفاق به صورت غریزی در وجود اونها هست و اونها از غریزه خودشون پیروی میکنن. این به این معنا هستش که خب طبیعتاً اونها هم دنبال زیبایی و دنبال قدرت بیشتر میگردن. وقتی که یک جفت برای اینکه خودش رو برای ماده خودش به نمایش بگذاره یا از زیبایی منحصر به فرد خودش استفاده میکنه و یا قدرت تمام و نهایت خودش رو به کار میگیره تا طرف مقابلش رو جلب بکنه و اون جفت رو برای خودش ابتیا کنه. اما در مورد ما انسان‌ها علاوه بر اینکه غرایزی وجود داره، اما تفکر و تعقل و احساس دلیل اصلی ما برای انتخاب و شروع یک رابطه با یک انسان هست. یعنی ما همیشه آگاهانه سعی میکنیم که علاوه بر اون ظواهر امر که در ظاهر انسان‌ها وجود داره، بخش زیبایی شناختی رو از زاویه‌های دیگه هم برای خودمون بشناسونیم و به وجود بیاریم. این به این معنی هستش که هر کسی زیبایی رو در یک شکل متفاوتی میبینه. گاهی وقتا ما آدم‌هایی رو در کنار هم میبینیم که از نظر ظاهری یا از نظر فرهنگی، مذهبی و یا اجتماعی خیلی فاصله خیلی زیادی با هم دارند، اما در درون رابطه بسیار انسان‌های شاد، هماهنگ و همراهی هستند. خب این تفاوت بین موجودات زنده با انسانه که ما یک قدم فراتر هستیم و با آگاهی اون علاقه‌مندی خودمون رو پیگیری میکنیم و برای اون چیزی که میخوایم تلاش میکنیم تا به اون سرمنزل مقصودمون که در نهایت رسیدن به یک همراه و همقدم و همدله. برای رسیدن به سرمنزل مقصودمون دنبال یک همراه، همدل و همقدم میگردیم و این کار رو به صورت بسیار آگاهانه انجام میدیم، از عواطف و احساسات خودمون بهره میگیریم و از زیبایی‌های بصری هم استفاده میکنیم. طبیعتاً همه ما دنبال چیزهای زیبا، قدرتمند و با شکوه هستیم. این ذات انسان هستش. این تمامیت خواهی که ما داریم ریشه در فطرت ما داره. ما در این جهان هستی برای آن چیزی که میخوایم باید تفکر بکنیم، تلاش بکنیم و علاوه بر تمام اینها باید اون حس غریزی خودمون رو هم دنبال بکنیم که عواطف و احساسات ما رو شامل میشه. خب راجع به اون غرایز انسانی گفتم، راجع به زیبایی بصری گفتم و راجع به قدرت گفتم. خب طبیعتاً همه ما به دنبال کسب اینها هستیم. یعنی هر کسی دوست داره که طرف مقابل، کسی رو که به عنوان همراه و پارتنر خودش انتخاب میکنه، این 3 فاکتور رو در درون خودش داشته باشه.
برای اینکه این فاکتورها رو داشته باشیم خودمون هم ابتدا باید به خودمون و شرایط خودمون هم نگاه بکنیم، توجه بکنیم و ببینیم چه چیزهایی رو داریم، چه قابلیت‌هایی رو داریم و چه چیزهایی بهره‌مند هستیم. در مورد مبحثی که داشتم خدمتتون عرض می‌کردم، ما نسبت به ظواهر دیگران هم قضاوت انجام میدیم. عرض کردم زمانی که شما یک زوج رو می‌بینید که کاملا نامتقارن هستن با هم دیگه، اما در درونشون، در درون رابطهشون اون عشق و احساس به وفور پیدا میشه، اون همراهی و همدلی در کنار همدیگر رو دارن، اون وقتی که مورد قضاوت ما قرار نخواهند گرفت، چون زیبایی از دیدگاه اونها متفاوته. اونها در درون هم و در درون رابطهشون چیزهایی رو کشف کردن که هرگز ما با قوی ترین تلسکوپ های جهان هم ذره‌ای از اونها رو در درون اونها پیدا نخواهیم کرد. پس آن چیزی که از نظر من زیباست ممکن از نظر شخص دیگه خیلی زیبا نباشه. پس نمیتونیم به دیگران انتقاد بکنیم یا نسبت به انتخابی که دارن به اونها خورده بگیریم، چون هر کسی زیبایی رو از یک دیدگاه بهش میرسه، انتخاب میکنه و ازش لذت میبره. این داستان برای همه ما وجود داره. گاهی وقتا ما با انسان‌هایی طرف میشیم که از نظر ظاهری شاید چهره خیلی جذابی نداشته باشن، اندام خیلی متناسبی نداشته باشن، از استانداردهای فکری خیلی از آدم‌ها دور باشن، اما درون بسیار بزرگ، زیبا و قدرتمندی دارن و آدم‌ها جذب اون درون زیبا میشن. ما هم باید درون خودمون رو زیبا بکنیم تا افراد مناسبی رو هم فرکانس با روحیات خودمون به سمت خودمون جذب بکنیم. اکثر انسان‌ها به دنبال جذب آدم‌های زیباتر هستند، آدم‌های قدرتمندتر. اما ما باید در درون خودمون هم نگاه بکنیم که ببینیم چه چیزهایی رو برای ارائه داریم. طبیعتاً آن چیزی رو که میگیریم باید چیزی رو در قبالش ارائه بدیم و اگر ما صفر مطلق باشیم نباید انتظار این رو داشته باشیم که طرف مقابل ما 100 باشه. ببینید توقع ما در اتفاقاتی که مخصوصاً در جامعه امروز ما شکل گرفته توقعات بیجایی هستش. یعنی آدم ها سعی میکنن که وارد روابطی بشن که حد اکثر امتیاز رو از اون روابط به دست بیارن، در صورت اینکه حاضر نیستن هیچ گونه بهایی یا هیچ گونه تلاش مضاعفی برای اینکه خودشون رو بهتر بکنن انجام بدن. یعنی دنبال این هستن که از طرف مقابل سرویس بگیرن و در نهایت یک زندگی اینچنینی رو در پیش میگیرن که به نظر من اصلاً زیبا نیست. نکته‌ای که بعد این قضیه برای همه ما ممکنه اتفاق بیفته و تجربهش کرده باشیم یا تجربهش بکنیم این هستش که درگیر آدم‌های پرتوقع میشیم. یعنی همه آدم‌ها سعی میکنن که توقعات خودشون رو از طرف مقابلشون بالا ببرن تا به حداقل چیزها برسن. خب این هم اشتباهه. ما اگر یک معیار و یک استاندارد مشخصی رو برای خودمون مشخص کنیم و بر اساس اون استاندارد جلو بریم، این هماهنگی رو با طرف مقابلمون ایجاد بکنیم که بدونیم از این رابطه چی میخوایم و قراره که با این رابطه به کجا برسیم. خب طبیعتاً هر دو طرف به یک اندازه یا حدوداً به یک اندازه تلاش میکنن تا برای اون چیزی که میخوان به اتفاق بهتری برسن. همه انسان‌ها فارغ از هر شرایطی که درش هستند یا درش بودن باید به این نکته توجه بکنن که یک دست صدا نداره. همه ما دوست داریم که با کمترین هزینه به بیشترین دستاورد برسیم، اما غافل از این هستیم که هر چیزی یک بهایی داره. تا بهای چیزی رو نپردازیم مطمئناً چیزی رو به دست نمیارید. برای اینکه ما بتونیم یک همراه و همدم و همدل خوب برای طرف مقابلمون باشیم باید خودمون هم تلاش بکنیم تا یک زندگی رو بسازیم. اگر ما در زندگیمون کسایی باشن که ما رو از نظر حالا مالی یا اقتصادی یا عاطفی ساپورت بکنن، خب طبیعتاً قدم‌های جلوتری از دیگرانی که این امکانات رو ندارن خواهیم برداشت و زودتر میتونیم به اون اتفاق قشنگ زندگیمون برسیم. اما خب این اتفاق در جامعه ما الان برای خیلی‌ها میسر نیست. خب باید چی کار بکنن؟ مگر ما چقدر آدم‌های ثروتمند در تهران خودمون داریم یا در کشور داریم
که همه طالب این هستن که به سمت اونها جذب بشن، با اونها ارتباط بگیرن و حالا وارد یک رابطه با سرانجام یا بی سرانجام بشن. خب طبیعتاً اون آدم‌هایی که از نظر اقتصادی در موقعیت خوبی قرار دارن، طبیعتاً در جایگاهی هستن که از طبقه اجتماعی خودشون انتخاب میکنن. به ندرت پیش میاد، چون در همه قواعد ما استثناءات رو داریم. پس هیچ چیزی از قاعده استثناء مستثنی نیست. این نکته رو باید یادمون باشه که سطح توقعاتمون رو اول از خودمون مشخص بکنیم، بعد در رابطمون پیاده سازی بکنیم و تلاش بکنیم برای اینکه به اون بهترین ها برسیم. اینکه اگر الان در شرایط متوسطی قرار داریم، دلیل این نیستش که قرار ما در جا بزنیم یا قرار نیستش که یک شاهزاده‌ای با اسب سفید وارد زندگی ما بشه و زندگی ما رو دگرگون کنه. خودمون باید خودمون رو بسازیم. حالا این صحبت ها چه تأثیری در رابطه داره؟ وقتی که شما سطح توقعتون رو پایین میارید، میتونید وارد یک رابطه سالم بشید. چرا؟ چون خیلی آدم ها هستن که از نظر شخصیتی، از نظر خانوادگی و اجتماعی انسان های بسیار شریفی هستند، اما موقعیت اقتصادیشون در حال حاضر شرایطی رو براشون به وجود نیاورده که اون چیزهایی که در درون ما به عنوان آرزو وجود داره رو به آنی برای ما برآورده بکنن. خیلی از آدم ها ممکنه در لحظه برای ما خیلی از خواسته ها رو بتونن برآورده کنن، اما هدف از اون ارتباط مطمئناً چیزهایی هستش که در جامعه دارید میبینید و میشنوید و من نیازی به بازگو کردن مجددش ندارم. خب این اتفاق رو داریم تجربه میکنیم. خب میتونیم شانس بدیم، میتونیم فرصت بدیم. آدمهای درست، آدمهای معقول، آدمهایی که در زندگی تلاش میکنن برای اینکه بتونن بهترین خودشون باشن، برای خانوادهشون، برای پارتنرشون و برای اون آدمی که باهاش همدل شدن. خب این انتخاب رو میتونیم داشته باشیم، یک فرصتی به اون آدم بدیم با سطح توقعات متوسط، خودمون هم در کنارش تلاش بکنیم تا اون چیزهایی که بهترینه رو بتونیم به دست بیاریم. خیلی از ارتباطات هستش که آدم‌ها واردش میشن به صرف این که بتونن از اون ارتباط امتیازی به دست بیارن. یعنی حاضرن خودشون رو به کمترین بها ارائه کنن برای اینکه بتونن یک شب یک اتفاق رو تجربه بکنن و یا برای یک مدت کوتاهی پوز اون آدم و اون ارتباط رو بدن. ببینید اون آدمی که ماشین خوب سوار میشه، خونه خوب داره، آدمی هستش که یا خودش یا خانوادهش تلاش کردن و به این نقطه رسیدن. هیچ چیزی در این دنیا مجانی نیست. اینو یادتون باشه که اگر یک نفر یک ماشین خوب سوار میشه، به صرف این که با شما در ارتباط قرار میگیره و شما سوار اون ماشین، اون خونه و یا اون موقعیت میشید، هرگز چیزی رو به شما اضافه نمیکنه. چون در عین حالی که شما حضور دارید، ممکنه 10 انسان دیگه هم از اون موقعیت بخوان استفاده کنن و یا لذت ببرن. این صحبت ها خیلی برای جامعه ما الان دیگه کاملا تابوها شکسته شده. همه آدم ها درگیر این مسائل هستن، میشنون، میبینن، اما متاسفانه من در شبکه‌های اجتماعی خیلی وقتا خیلی چیزهایی که به گوشم میرسه افسوس میخورم. یعنی آدم ها میان از خودشون آن چیزی که نیستن رو میخوان ارائه بدن و چیزی عجیب و غریب به دست بیارن. مهریه های سنگین به سال تولد، درخواست های عجیب برای مثلا سفرهای آنچنانی، برای خونه آنچنانی، برای ماشین آنچنانی، برای ورود به یک ارتباط آنچنانی. بعد خب میگیم خب خود شما چی هستید؟ خود شما چه المانهایی رو دارید؟ خود شما چه تحصیلاتی دارید؟ آیا اگر شما درخواست یک امتیاز میکنید، آیا تجربه حضور در اون امتیاز رو داشتید یا نه؟ البته که صحبت من اصلا جنسیتی نیست. ممکنه برای هر خانومی و یا هر آقایی این موضوع اتفاق بیفته. اما این نکته رو خدمت شما میگم. آیا باید ببینید که ظرفیت حضور در اون موقعیت استثنایی رو دارید؟ یا اگر قراره که ما یک سری عقده گشایی رو انجام بدیم، آیا توان و پذیرش هضم این همه امتیاز رو داریم یا نه؟ ببینید اینهایی که دارم میگم بارها میشه راجبش مفصلتر صحبت کرد،
اما میخوام یک جمع‌بندی براتون داشته باشم. ببینید، ابتدا به ساکن این که ما دنبال غرایزمون میریم، دنبال علاقه‌مندی هامون میریم، دنبال عواطف و احساساتمون میریم، دنبال زیبایی ها و قدرت ها میریم. اینها همه در جایگاه خودش به اندازه کافی خوبه. اما مهمترین اینه که ببینیم ما خودمون کی هستیم و از یک رابطه سالم چه چیزی رو طلب میکنیم و برای موندگاری اون رابطه چقدر تلاش میکنیم، چقدر همدلانه همراه میشیم، سطح توقعاتمون رو قدم به قدم بالا میبریم، با تلاش 2 نفره بهش میرسید و اون وقته که میتونید شادی و آرامش رو تجربه بکنید. این سقفی که ما برای آرزوهامون در نظر میگیریم ممکنه انتها نداشته باشه. همه انسان‌ها سقف آرزوهای بسیار بلندی دارند. اما برای رسیدن به یک بام بلند شما نیاز به یک نردبان هم دارید که تمام قدم‌ها رو باید پله به پله بگذرونید تا بتونید به اون سرمنزلی که برای خودتون در نظر گرفتید برسید. پس حالا قبل از اینکه وارد اون روابط عاطفی بشیم و بخوایم اون رو بشکافیم، باید اول یک شخصی رو به درستی انتخاب بکنیم. باید به اون آدم ها هم این فرصت داده بشه تا بهترین خودشون رو ارائه بدن، بهترین تلاششون رو انجام بدن برای اون که به اون چیزی که میخوان برسن. همه ما این فرصت رو بارها و بارها به آدم های اشتباه دادیم. یک بار هم که شده بیایم و این فرصت رو یه خورده آگاهانه تر، با بینش بازتر، با آدم های معقول تر بدیم. شاید از نظر استایل، از نظر چهره، از نظر موقعیت مالی و اجتماعی خیلی شخصیت های واوی نباشند به قولی، یا اینکه بخوان به قول معروف شخصیتی باشن که خیلی چشمگیر باشه یا چشم نواز باشه، اما درون بسیار قدرتمندی دارن، بسیار بزرگوار هستن و بسیار میتونن شما رو دوست داشته باشن. این المان اولیه برای یک انتخاب که شما برای خودتون ابتدا به ساکن ارزش قائل باشید و خودتون رو به هر چیزی ارزون ارائه ندید، نفروشید و اون شخصیت خودتون رو زیر پا نگذارید برای اینکه از امتیاز یک نفری که بر زندگیش تلاش کرده تا به اونها رسیده شما هم بهره مند شید. پس باید اول از همه به خودشناسی، خودباوری و اعتماد به نفس بالا برسیم. اون وقته که خودمون با تلاشمون میتونیم هر آن چیزی رو که میخوایم مستقلاً به دست بیاریم. اون وقته که هر رابطه ای رو که واردش بشیم میتونیم محوریتش رو داشته باشیم. امیدوار هستم که مطالب مورد توجهتون بوده باشه. اگر سوالی یا نقطه نظری داشته باشید خوشحال میشم که در بخش کامنت ها اونها رو با ما به اشتراک بگذارید و در حد بضاعت پاسخگوی اونها خواهیم بود. شاد و پاینده و پیروز باشید.